روشن میشه گفته گفتیم که ما پینی کل ما بسیار کار کردیم امرای مردم کوریا تجربه خوب داریم ما چند بار کوریا آمدیم ما امرای کلچر و فرهنگش آشنایی داریم از او خاطر ما خیلی دوست داریم که اینجا اطفال ما تعلیم کنن آینده의료진도 계시고 또 뭐 컴퓨터 전문가, 기술 분야 전문가, 농업 전문가 이런 분들이 계시기 때문에 가급적 본인이 가지고 있는 능력을 살려서 취업을 할 수 있게끔 저희가 최대한 교육 프로그램을 진행해 보도록 하겠습니다.